دوستان نازنینم خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. من بهار عسکری هستم و باعث افتخارم هست که آموزش های بسیار یونیکی رو در اختیارتون قرار میدم، چون شما یونیک هستید و ارزشمند. بریم با هم آموزش رو ببینیم. تمام نکات در رابطه با نخ و قلاب و همه چی توی آموزش هست. کامل و با دقت ویدیو رو ببینید و کارهای خوشگل ببافید. حتی میتونید شما هر کدوم از این گلبرگ ها رو با اضافه نخایی که توی خونه دارید ببافید و هر کدوم رو یه رنگ بزنید و خیلی خوشگل خواهد شد. خیلی دوستتون دارم. بریم آموزش رو با هم شروع کنیم. در ضمن این کانال رو حتما سابسکرایب کن و آموزش رو فقط از طریق کانال یوتیوب خودم دریافت کن. بریم آموزش رو ببینیم. خب قبل از اینکه بریم بافت رو شروع کنیم، در رابطه با نخ‌ها من یه توضیح بدم. بچه‌ها ببینید، ضبط آموزش ها با نخ‌های مخمل یه ذره چالش داره، مخصوصا بعضی از آموزش ها که باید بافت گندمی رو آموزش بدم و بهتون بگم که مثلا توی دل دونه بافت رو بزنید، ولی اگر بخوام با نخ مخملی هم آموزش ندم عملا آموزشمون ناقص هست. پس من توضیحات رو کامل میدم بهتون و نحوه بافت گندمی رو توی آموزش های قبلی هم داشتیم. سعی میکنم که طوری حالا نشونتون بدم که کامل ببینید پایه ها رو، ولی چیزی که هست حتما پایه گندمی رو توی سبد نارگیل هم کامل بهتون توضیح دادم که اون رو حتما ببینید. به نظر من یکی از آموزش هایی هستش که خیلی به دردتون خواهد خورد و کمکتون میکنه اگر بافت پای گندمی رو بلد نیستید. البته توی این آموزش کامل بهتون آموزش میدم، پس تا انتها ببینید ما برای بافت نیاز داریم که برای قسمت وسط 2 تا دایره بافت بزنیم که بهتون آموزشش رو کامل میدم و همچنین برای قسمت گلبرگ ها نیاز داریم که 14 تا از این گلبرگ ها رو بافت بزنیم که اینجوری 2 تا به هم متصل میکنیم و داخلش رو با الیافی که به صورت الیاف لایکو یا الیاف دیگه بهش میگن پر میکنیم. بافت این گلبرگ ها هم دقیقاً حالت وی شکل داره، البته یه جوری برعکسه. برای همین ازتون میخوام که تا انتها آموزش رو ببینید و خوب دقت کنید. شاید با خودتون بگید چرا پای کوتاه معمولی باف نزنم؟ به خاطر اینکه بچه‌ها ببینید وقتی که شما پای کوتاه معمولی باف میزنید بین بافتتون احتمال ایجاد سوراخ هستش و وقتی شما کارو پر میکنید الیاف یا از لابلای این سوراخ ها در میاد یا دیده میشه. برای همین من این مدل باف رو انتخاب کردم. البته یکم چون دیدن این مدل باف سخت هست ترجیح میدادم که با نخ معمولی بافت رو بزنم، اما بعد متوجه شدم که خب اگر بخوام این کار بکنم عملا شما باف با نخ‌های مخملی رو خوب یاد نخواهید گرفت. برای همین تصمیم گرفتم با همین نخ باف بزنم. قلاب شماره 7 رو انتخاب کردم. شما میتونید از این مدل نخ‌های مخملی دیگه هم که حالت حوله‌ای دارن استفاده بکنید. برای این مدل ها که ضخیم‌تر از این مدل ها هست کارتون بزرگتر میشه و اینکه با قلاب شماره 8.5 میتونید این مدل ها رو باف بزنید. خب و نکته‌ای که هست برای متریالی که مصرف میکنید، من برای 14 تا از این گلبرگ ها از حدوداً 120 متر هر کدوم از این کلاف ها هست، یک کلاف کامل به اضافه یه ذره از کلاف دوم اضافه اومد، یعنی عملاً 2 کلاف شما لازم داریم برای قسمت گلبرگ ها. این نخ من 120 متر هست که حدوداً 220 متر مصرف شده. حالا شما هر مدل و هر برندی که خواستید حدوداً 220 تا 250 متر رو داشته باشید و برای قسمت وسط هم فقط 2 تا دایره نیاز داریم که خیلی کم مصرف میشه. من از این نخ قبلا استفاده کرده بودم، پس از اضافه نخاتون میتونید برای قسمت وسط حالا رنگ سفید، زرد یا نارنجی هر رنگی که دلتون بخواد استفاده کنید. خب اول بریم قسمت وسط رو باف بزنیم و بعد بریم قسمت گلبرگ ها رو باف میزنیم که 14 تا از این گلبرگ ها باید ببافید. همونطوری که گفتم من سعی میکنم که خیلی کامل توضیح بدم و امیدوارم که یاری بکنه دوربین و دونه ها رو بهتون خوب نشون بده. اما اگر تا حالا بافت گندمی رو انجام ندادید، یعنی تو دل دونه بافت نزدید، حتما با دقت بیشتری آموزش رو دنبال کنید. برای گرد بافی اول 2 تا زنجیره میزنید. ببینید قلاب رو از زیر نخ میذارم، یه دونه پیچ میدم و بعد 2 تا زنجیره میزنم. زنجیره اول خیلی محکم نباشه و بعد زنجیره دوم رو میزنم. حالا
توی زنجیره اول 6 تا پایه کوتاه میبافم و سعی میکنم پایه کوتاه هم رو شل ببافم، اصلا صفر نمیبافم. خب پایه کوتاه نخو میگیرم یه ذره میکشم، بعد پایه کوتاهش رو میبافم و حتما از مارکر استفاده کنید. خب پس رج اول توی زنجیره اولی بافته میشه. ببینید 2 3 4 5 6 و این نخ رو میکشم و وسط کار کامل جمع میشه. خب حالا این پایه اولین پایمون بود. خب ببینید بچه ها، ما قراره که توی اگه بخوام حالت عادی باف بزنم که پای کوتاه بزنم، زیر این گندمی ها میام قلابم رو وارد میکنم و بافتم رو انجام میدم. اما ما قراره که توی این وی شکل ها، ببینید در انتهای این حلقه که زیر این وی هست، اینجا زیر این وی یه دونه وی داریم که وقتی قلاب رو واردش میکنیم، یعنی تو دل این وی قلاب وارد میشه، ببینید هم این گندمی روی قلابم هست و هم این لوپ سوم از پشت. خب و من اینجا باید قلابم رو وارد کنم. خب پس من میام و بافتم رو انجام میدم. توی رج دوم توی هر کدوم از این پایه ها ما 2 تا پایه داریم. این پایه اولم هست و اگر بخوام پایه اولم رو پیدا کنم ویشو، دقیقا میام زیر این حلقه و اینجا وی شکل هست، قلابم رو وارد میکنم. ببینید هم این ویشه، هم این گندمی و هم این لوپ سوم روی قلابم هست و شروع میکنم. اینجا هم یه ذره درشتر بافتو میزنم، خب که شما خوب ببینید. 2 تا پایه توی این پایه میبافم. رج دوم توی هر کدوم از این پایه ها 2 تا میبافید و مارکر رو روی پایه اول میذارید. خب این نخ رو هم میکنم که این قسمت وسط سوراخ ایجاد نشه. دوباره میام توی پایه بعدی و ببینید این گندمی هست و این وی هست که اینجا هست. قلابم رو اینجا باید وارد کنم. ببین این لوپی که این پشت هست هم روی قلاب میفته. خب پایه بعدی توی وی شکل 2 تا پایه میبافم. تو پایه بعد هم ببینید اینجا یه دونه وی هست، امیدوارم ببینید. من 3 بار این آموزش رو، این قسمتش رو ضبط کردم، با نخهای مختلف دیدم نه، با حوله‌ای ضبط کردم اصلا نمیشه، با نخ معمولی ضبط کردم دیدم خب چه کاریه، شما اگر بخوایم با نخ معمولی من ضبط کنم بعد خیلی ها پیام میدن، چون قبلا این کارو کرده بودم که ما دوست داریم ببینیم که بافت مخملی به چه صورت است. شما با نخ معمولی ضبط میکنین، خب برای ما اون چالشی که باید یادش بگیریم رو متوجه نمیشیم و اون چالش باز هم خواهیم داشت. منم تصمیم گرفتم که این کار رو انجام بدم. امیدوارم که بافت رو خوب ببینید توی ویدیو. خب ببینید بچه ها، رج دوم هم تموم شد، میریم برای رج سوم. توی رج سوم پای اول 2 تا، پای دوم 1 2 تا 1 2 تا 1 و توی وی شکل انجام میشه. ببینید این پایه اوله. خب این پایه اولمه، اینجا از رج دوم وی ها برجسته تر و مشخص تر هست. اینجا قلابم رو وارد میکنم و 2 تا پایه میبافم 1 و توی همین وی دومین پایه رو هم میبافم. خب مارکر رو پایه اول میذارم، بعد میام تو پایه بعد و ببینید اینجا یه دونه وی داریم، قلاب رو وارد میکنم و پایه تکی میبافم. 6 مرتبه باید این کار تکرار بشه. ببینید اینجا وی، اینجا وی، اینجا وی. خب بین این وی ها اینجا هیچی نمیبافید، میاین توی وی بعدی که زیر این حلقه هست که از زیر این، ببینید اینو میکشم، اینو میکشم، این وی اینجاست. خب من الان افزایشی بافتم، بعد یه تکی بافتم، افزایشی و تکی و در انتهای این رج ما ببینید اینجا 2 تا بافتم و اینجا یه دونه میبافم. در انتهای این رج ما 18 تا پایه داریم. ببینید 2 تا 1 تا انتهای اینو ببافیم. خب بریم رج 4 رو ببافیم. براتون توضیح بدم. رج 4 یه دونه تک، یه دونه تک افزایش، یه تک، یه تک افزایش و در انتهای رج 24 تا پایه داریم. خب ببینید یه دونه تک توی وی شکل ها مجدد، یه دونه
ببینید اینجا یه دونه تک. خب مارکرش افتاد و بعد اینجا ببینید توی وی باف زدم، توی این وی باید دوتا ببافم و اینجا دیگه خیلی پایه های وی مشخص هستش. خب اینجا مجدد یه دونه تک. خب بعد میام توی این وی شکل یه دونه تک و بعد توی این وی افزایشی میبافم. 6 مرتبه این کار تکرار میشه و 24 تا پایه خواهم داشت. این دیگه خیلی آسونه. خب فقط مهم این هستش که شما دونه ها و پایه ها رو مرتب باف بزنید تک تک و اینجا افزایش. ببینید افزایش تک. اینجا ببینید اینجا رو بافتم، حالا باید بیام توی این وی تک. اگر براتون سخت بود مثل من اینجوری با دستتون یکم هول بدید و بعد بافت رو انجام بدید. خب میرسیم به آخرین رجی که میخوایم افزایش بدیم. پایه اول رو افزایشی میبافم، یعنی 2 تا توش میبافم و توی همین وی میبافم و 3 تا پایه 1 2 3 تا از این پایه ها رو تکی میبافم. پس پایه اول افزایشی هست و بعد از اینکه این پایه افزایشی رو بافتم میام پایه بعدی توی این قسمت وی یه دونه میبافم، پایه بعدی هم یه دونه میبافم و پایه بعدی هم یه دونه میبافم و ببینید بچه ها بافتمون اینجوری هستش. پس یه افزایش و 3 تا تک و 6 مرتبه این باف رو انجام میدیم. این باف رو انجام میدید. خب و رج بعدی شما 30 تا پایه بدون اینکه افزایش بدید باف میزنید. خب یعنی من در انتهای این رج که افزایشی 3 تا تک دارم، افزایشی 3 تا تک، افزایشی 3 تا تک، 6 مرتبه این کار تکرار میشه. رج بعدی بدون اینکه افزایش بدیم توی هر کدوم از این وی ها یه دونه میبافید و در انتهای این رج 30 تا پایه دارید. باید 2 تا از اینها ببافید که یک دونش رو ببینید اینجوریه بافتمون. یه دونش رو ببینید من اینو سفتر بافتم نسبت به اینی که به شما آموزش دادم. یه دونش رو نخش رو کوتاه قطع میکنیم و یه دونش رو نخش رو بلندتر قطع میکنیم که بعد میخوایم این دوتا رو به هم وصل بکنیم و بعد توش رو پر بکنیم. خب پس شما 6 رج باف میزنید. 6 12 18 24 30 و 30. خب یعنی رج آخرش افزایشی نداریم که یه ذره این اینجوری بشه و شما وقتی پرش میکنین این یه ذره قلمبه بشه و برجسته بشه. خب این از قسمت وسط بافت. حالا بریم این قسمت رو ببافیم که چالش این قسمت یه ذره بر نشون دادن توی دوربین بیشتر هست. ببینید من اینها رو هم وی شکل بافتم ولی به صورت رفت و برگشته. حالا بریم بافتو بزنیم. امیدوارم که خیلی چالش با هم نداشته باشیم سر اینکه واضح باشه. شما نمیدونید که وقتی یه آموزش میخوام ضبط بکنم چقدر از این مدل دغدغه‌ها دارم که بچه‌ها خوب ببینن، نور خوب باشه. یکم هم که رو به زمستون میریم زودتر تاریک میشه. من از نور مصنوعی هم برای ضبط آموزش خوشم نمیاد و یکم دغدغه همه اینها هست. برای همین ازتون میخوام که حتما این آموزش رو از طریق کانال خودم ببینید. هیچ جای دیگه این آموزش پخش نشده. آموزشی که خود من ضبط کردم فقط برای کانال یوتیوبم هست و فقط ازتون خواهش میکنم که از همین پلتفرم آموزش رو دنبال کنید. حتما نظراتتون رو بنویسید و اینکه اگر دوست داشتید کانال رو هم سابسکرایب کنید چون آموزش‌های بسیار بی‌نظیری براتون در نظر میگیرم. خب برای اینکه بیایم و این گلبرگ های خوشگل رو باف بزنیم 14 تا باید از این گلبرگ ها ببافید که من الان یه دونه رو با شما میبافم و بقیهش رو خودتون باف میزنید. خب ببینید اینجوری میام و 6 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 و 6 تا. خب زنجیره اول رو رها میکنم و توی 5 زنجیره بعدی پایه کوتاه میبافم. پس این زنجیره رها میشه و میام اینجا و پایه کوتاه میبافم. 1 2. اگر سختتون هست این زنجیره رو میتونید مارکر بذارید. خب اگر سختتون بود ببینید 1 2 3 4 و 5.
خب 5 تا پایه کوتاه بافتم. خب حالا انتهای رج این بافتمون رفت و برگشتی، یه دونه زنجیره میزنم. خب بچه ها ببینید، ما اگر بخوایم توی وی شکل ها بافت بزنیم، یعنی اینکه قلابم رو در حالت عادی باید اینجا وارد کنم دیگه. خب ببینید اینجا، ولی ما از این ور باید بافت بزنیم و باید قلاب رو دقیقاً زیر این لوپ های سوم وارد بکنیم، اینجا که حالت هشتی داره، یعنی به جای وی حالت 8 داره و این لوپ سوم روی قلاب میفته. پس توی برگشت ها باید قلاب رو طوری وارد کنید که این لوپ سوم، ببینید این برجستگی میشه لوپ سوم و اینجا هم که گندمی هست، اینجا وارد کنید قلاب رو، ببینید اینطوری که هم لوپ سوم و هم این حالت گندمی روی قلابتون باشه. بازم تاکید میکنم که شما میتونید رفت و برگشت بافت پای کوتاه معمولی بزنید و قلابتون رو اینجوری زیر این گندمی معمولی که همیشه قلاب بافت میزدید وارد کنید، ولی اینطوری بافتتون خیلی مستحکم تر میشه و ببینید اینجوری سوراخ ایجاد نمیشه. خب حالا پایه اولمون یه ذره چالشیه. چرا؟ به خاطر اینکه توی این کنج باید قلابتون رو وارد کنید. خب این زنجیره رو رها میکنم و من ببینید از این کنج اینجا توی این گوشه قلابم رو اینجوری وارد پایه میکنم، اینجا کنج این پایه رو میگیرم و ببینید بچه ها، ما این قسمت رو 4 رج باید افزایشی ببافیم، یعنی 5 تا میبافیم، بعد میشه 7 تا، بعد میشه 9 تا و بعد میشه 11 تا، یعنی این باید پهن بشه این قسمتش. خب برای همین توی پایه اول و توی پایه آخر ما 2 تا پایه میبافیم. الان 5 تا پایه داریم، درسته؟ توی این پایه و این پایه افزایش میدیم، توی رج دوم ما 7 تا پایه خواهیم داشت. رج سوم هم پایه اول و پایه آخر افزایش پیدا میکنه، میشه 9 تا. رج چهارم پایه اول و پایه آخر افزایش پیدا میکنه، میشه 11 تا. یعنی ما 4 رج افزایشی میبافیم که با هم میبافیم. من کل این باف رو همراهتونم، نگران نباشید. خب ببینید من اینجا نخو قلاب رو وارد کردم، نخو گرفتم و بافت پایه اول رو بافتم. دوباره همین گوشه اینجا قلابم رو وارد میکنم و پایه دوم رو میبافم. خب بعد میام ببینید این که لوپ اینجوری بود دیگه، این پایه بود که اینجا باف خورده. حالا میام این لوپ سوم که بهتون برجستگی رو نشون دادم و بعد گفتم اینجا باید قلابم رو وارد کنم، میام اینجا و قلابم رو که وارد میکنم از توی، ببینید اینجا با این نشون بدم شاید بهتر ببینید، اینطوری ببینید، اینطوری قلابم رو وارد میکنم اینجا و بافت پایه رو میبافم اینجوری. خب این یه دونه پایه. حالا میام توی این قسمت زیر این لوپ قلاب رو وارد میکنم و گندمی هم که روی قلابم هست اینجا هم یه دونه پایه میبافم. این هم اینجا ببینید اینجا و یه دونه پایه میبافم. الان ببینید 1 2 3 4 5. حالا باید توی این لوپی که اینجا دارم، این لوپ سومه، خب اینجا 2 تا پایه ببافم. این پایه آخرمون هست. خب ببینید اینجا 2 تا پایه میبافم، 1 و تو همین فضا 2. خب الان 7 تا پایه دارم. این قسمت هم چون زنجیرم یکم بزرگ بوده اشکالی نداره، بعد دور بافی که میکنیم اینا درست میشه. خب حالا بچه ها من الان 2 4 6 7 تا پایه دارم، زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. خب حالا باید 2 تا تو پایه اول و 2 تا تو پایه آخر ببافم. پایه اول این گوشه است، ببینید چون که این حلقه اینجا شروع بافتمه، پایه آخر هم اینجاست. خب اینجا من میام و 2 تا پایه میبافم، 1 و 2. بعد میام اینجا پایه سوم رو میبافم. خب پایه چهارم، 5 6 7 و توی پایه آخر 2 تا میبافم. ببینید اینجوری 8 و 9. شاید با خودتون بگید که کنارهاش خیلی زشته، اینجوری در آخر اینا رو درست میکنیم، اصلا نگران نباشید. خب یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم مجدد توی این پایه، ببینید این گوشه
2 تا پایه میبافم و این رج آخرین رج افزایشیمون هست. خب بعد توی این پایه ببینید این لوپ سومش برجسته است قشنگ. خب اینطوری یه دونه، یعنی میشه 1 2 3. خب اینو بافتم، اینو میبافم. بچه با دستتون دائم لمس کنید، اشکالی نداره، نیاز بود بشکافید. خب 4 5 6 7 8 9 و 2 تا این آخرین پایه که اینجا لوپ سومش هست اینجوری قلاب وارد میکنم و اینجا 2 تا پایه میبافم. خب بعد که این پایه ها رو به 11 تا رسوندید یه دونه زنجیره میزنید. خب رج 4 رو الان ما تموم کردیم. خب رج 5 6 و 7 بدون افزایش، یعنی توی هر کدوم 11 تا پایه میبافید. خب این زنجیره رو رها میکنم و از اینجا قلاب وارد میکنم و شروع میکنم تو هر کدوم از این پایه ها یکی میبافم و 11 تا پایه در انتهای رج خواهید داشت. بچه اگر تعداد پایه ها سخت شمردن حتما پایه اول رو مارکر بذارید. خب من چون خیلی با نخهای مخملی زیاد بافت زدم، چه عروسک چه پاپوش چه بافتای آمیگورومی و اینها، خیلی برام راحت، مشکلی ندارم. ولی اگر شما مبتدی هستید و سخت براتون حتما از مارکر استفاده کنید. خب من اینو بافتم، 2 رج دیگه هم میبافم، برمیگردم بقیهش رو میگم که چطور کاهش ها رو انجام بدید و دورگیری رو. خب 3 رج ساده بافی رو که انجام دادم، حالا میخوام بیام و کاهش انجام بدم. این توضیح میدم قبل از اینکه بافتو بزنیم. ببینید بچه‌ها بافتمون منسجم شده، خیلی خوبه، عالیه. حالا ببینید من میام رج بعدی 11 تا پایه دارم، 2 تا از اینجا و 2 تا از اینجا کاهش میدم، پایه ها میشه 9 تا. خب رج بعدی 9 تا پایه میبافم. رج بعدش میام 2 تا کاهش میدم، پایه ها میشه 7 تا. رج بعد 7 تا پایه میبافم. رج بعدی پایه ها میشه 5 تا، یکی از این طرف یکی از این طرف کاهش میدم و بعد 5 تا پایه رج بعدش ساده بافی میکنم. رج بعد 3 تا پایه میشه چون کاهش داریم اول و ابتدا و در نهایت هم 3 تا پایه رو میبافیم و بعد دور بافی رو انجام میدیم که بهتون میگم، اصلا نگران نباشید، اول توضیحش رو دادم. خب ببینید بچه‌ها، ما ابتدای رج رو از این گوشه شروع میکنیم، قلاب رو وارد این پایه میکنم، نخ میگیرم ولی بافتو کامل نمیکنم. بعد میام دقیقاً توی قسمت پایه بعد، یعنی پایه دوم، قلاب رو وارد میکنم، نخ رو میگیرم. الان 3 تا لوپ دارم، اینها رو با هم یکی میکنم. این میشه پایه اولمون. اگر سختتون بود مارکر بذارید برای تشخیصش، سختتون بود. خب حالا میام پایه بعدی رو تکی میبافم. خب این وسط 7 تا پایه رو باید ببافیم تکی. 2 تا 3 4 5. ببینید دیگه خیلی راحته، فکر کنم الان تشخیصش. 6 7 تا پایه بافتم. خب حالا 2 تا پایه آخر رو با هم یکی میکنم. ببینید اینجا این پایه رو میگیرم نخش رو و بعد میام توی پایه بعدی نخ رو میگیرم. الان 3 تا لوپ روی قلاب داریم، با هم یکی میکنم، زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. این رج باید 7 تا پایه بدون کاهش ببافیم، یعنی از این گوشه شروع میکنم پایه بافتن. 1 خب 2 3 4 5. در انتهای رج 9 تا پایه داشتیم دیگه، درسته؟ 6 7 8 و این هم آخرین پایه است که از ادغام 2 تا پایه تشکیل شده و 9 تا پایه می بافم. خب اینجا پلکانی میشه بچه ها، اشکالی نداره، نگران اصلا نباشید. خب حالا زنجیره زدم، کارو برگردوندم. این رج باید کاهش داشته باشیم، یعنی پایه اول و پایه دوم رو نیمه میبافیم و با هم یکی میکنیم. خب 5 تا وسط داریم و یه دونم اینجا، با این میشه 7 تا. خب ببینید 1 2 3 4 5 و بعد اینو با هم یکی میکنیم. 1 و 2 تا رو نخ میگیریم با هم یکی میکنیم، یه زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم و الان باید 7 تا پایه ببافیم. 1 2 3 4 5. ببینید اگر گم کردید قشنگ
وقت بدید به خودتون. 7 تا پایه بافتم، یه زنجیره میزنم. حالا باید 5 تا پایه‌اش کنم، 2 تا اینجا 2 تا اینجا کاهش، 3 تا وسط میبافیم، میشه 5 تا. ببینید یه پایه نخ گرفتم، پایه بعدی هم نخ میگیرم، اولی رو بافتم، بعد وسطش 3 تا پایه، 1 2 و 3 تا پایه و 2 تای آخر رو هم با هم یکی میکنم و در انتها ما 5 تا پایه داریم. زنجیره میزنم، کارو برمیگردم و 5 تا پایه میبافم. 1 2 3 4 و 5. زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم، بعد 3 تا پایه ببافیم. ببینید این 2 تای اول رو با هم یکی میکنیم، یه دونه این وسط رو میبافم و 2 تای آخر رو با هم یکی میکنم و در نهایت این رج من 3 تا پایه دارم. ببینید 3 تا پایه خواهم داشت. خب یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم و 3 تا پایه میبافم. این رج آخری هستش که برای گلمون، برای قدهی به گلمون باف زدیم و ببینید چقدر زشته الان. خب این شکلیه، ولی در نهایت قراره اینجوری بشه. ببینید چقدر مرتب میشه. خب برای اینکه این کارو بکنیم ما میایم الان، ببینید بچه‌ها، ما باید توی این گوشه ها شروع کنیم پای کوتاه بافتن. این قسمت رو میبافیم تا برسیم به اینجا. خب الان ببینید من این رج ها برای هر کدوم از این رج ها مثلا یه دونه اینجا پایه میبافم توی این لوپ هایی که زشت اینجا اضافه اومده. خب اینجا یه دونه میبافم، اینجا یه دونه یه دونه یه دونه یه دونه، توی هر رج یه دونه باف میزنیم. خب و دقت کنید که تعداد پایه هایی که اینجا دارید و تعداد پایه های اینور برای تمام گلبرگ هاتون یه اندازه باشه که بعد که ما میخوایم اینها رو به هم با دوخت وصل بکنیم چین نخوره. البته اگر یه دونه پایه این ور اون ور شد اونجا میتونید خیلی سخت نگیرید. خب ولی مهم اینه که ببینید یک دست باشه بافتتون. اینها که رو هم قرار میگیره قشنگ اینها کنار هم دوخت بخوره. خب حالا بریم دوخت دور بافیشو انجام بدیم. خب پس من از اینجا شروع میکنم، این 5 تا رو هم میبافم و بعد میام اینجا و تا اینجا نخم رو قطع میکنم. حالا از همینجا شروع میکنم. ببینید اینجا زنجیره نمیزنم که این قسمت کارم زشت نشه. خب یه دونه، بعد میام توی این لوپ 2 تا، بعد میام اینجا 3 تا. یه دونه از این لوپ ها رو بگیرید، یه دونه پایه معمولی، 4 تا میشمارم که ببینید برای من چند تا میشه. 5 تا، 6 تا، یه دونه اینجا، 7 تا، یه دونه لوپ، 8 تا، 9 تا، 10، 11. ببینید شانسیه دیگه، خیلی نمیخواد سخت بگیرید. 12، 13، 14 و 15 تا پایه. من برای تمام این کناره ها 15 تا پایه این طرف، 15 تا پایه هم این طرف، 5 تا پایه هم که اینجا داشتیم. خب و این زنجیره‌ای که زده بودیم و شل بود هم توی بافتم الان درست میشه. این رو هم لای باف مخفی میکنم. ببینید 1 2 3 4 و این هم از 5مین پایه. خب حالا میام اینجا دوباره پایه میبافم. ببینید اینو که بافتم میام اینجا اینطوری. ببینید اینجوری 1 2 این لوپ رو میگیرم. اگر هم نشد میتونید یه ذره پایین ترش رو باف بزنید، اشکال نداره. 3 4 5 لوپ های یه طرف کم سخت‌تر میشه. 6 7 8 9 10 11 12. بشمارید که 15 تا بیشتر نشه. خب 13 14 و این هم گوشه ترین پایه که میشه 15 تا و بعد میایم به این اولین پایه این قسمت
بست میزنیم. اینجا همون 3 تا پایه بود. خب بعد اینو زنجیره میزنیم و باید 7 تا از این گلبرگ ها نخش رو کوتاه قطع کنید و 7 تا از این گلبرگ ها رو به اندازه 2 دور محیطش بپیچید. خب که من حدوداً 70 سانت 80 سانت در نظر گرفتم. خب برای دوختش که کم نیاد و بعد قطع میکنید. خب من چون 14 تا گلبرگم رو کامل کردم نخم رو قطع نمیکنم چون میخوام اینو بشکافم. یه نکته در رابطه با شکافتن این بافت ها بهتون بگم. ببینید این بافت پای کوتاه معمولی خیلی راحته. خب اگر خواستید نختون رو بشکافید، برای اینکه حالا من درشت بافتم، خب برای اینکه ببینید اینجا گیر میکنه محکم نکشید که اگر جنس این مدل مخملی ها خوب نباشه، من مخمل هیمالیا که خیلی خوب هست استفاده کردم. خب اینجوری دستتون رو روی پایه بذارید و با ناخونتون این پایه رو نگه دارید و بعد نخش رو بکشید. خب ببینید مخصوصا وقتی که بافت رو انجام دادید، ببینید اینجوری. اینم از شکافتن که به نظرم خیلی مهمه بدونید که برای اینکه نخو بشکافید نیاز دارید که خیلی آروم این کار رو انجام بدید. ببینید اینطوری بشکافید. خب تا جایی که نختون خودش راحت شکافته میشه بشکافید، ولی جایی که احساس ببینید اینا خودش راحته، ولی وقتی به این گره میفته اینجا ببینید دستتون رو بذارید. خب و خیلی آروم نخو در بیارید که هیچ پرزی ازش کنده نشه. خب این هم از شکافتنش. حالا بریم سراغ دوختش و همچنین پر کردنش که این رو هم بگم. همه رو باید بدوزم پر بکنم و بعد اتصالش رو در نهایت انجام بدیم. خب یه دونه رو بهتون بگم، بقیهش رو راحت میتونید بدوزید. خب ببینید بچه ها، این پشت و رو داره ولی اینا پشت و رو نداره. دوتاش شبیه همه دیگه، خودتون انتخاب میتونید بکنید. خب این پشت و رو داره، این پشتش هست و این روی بافتمه. این هم پشتش هست و این روی بافته. پس باید اینجوری طور قرار بگیره که این قسمت رو و این قسمت رو این شکلی باشه. خب حالا میام سوزن بر میدارم و سعی کنید که یک سوزنی که اصلا نوکش تیز نباشه و درشت باشه انتخاب کن. خب ببینید خیلی آسونه، خیلی بی نهایت. این نخ رو لابلای بافتم میذارم و اینطوری بچه ها ببینید من میام اینطوری به صورت رفت و برگشتی دوخت رو انجام میدم. الان نخم اینجاست. خب حالا میام ببینید اینو اینجوری بذارم، میام چی کار میکنم؟ از رو به رو این زیر این گندمی سوزنم رو وارد میکنم و بعد زیر این گندمی خب کامل 2 تا لوپ هر گندمی باید درگیر دوختم بشه. دوباره اینو میارم این طرف و از اینجا زیر این گندمی و زیر این گندمی. ما 30 تا پایه داشتیم دیگه، درسته؟ توی این قسمت همه رو با هم اینجوری متصل میکنیم به این صورت. این دوخت رو ادامه میدم، فقط 4-5 تا از این پایه ها رو دوختش رو کامل نمی کنم. خب ببینید اینو همینطور ادامه میدم به این صورت. 4-5 تاشو فضا باز میذارم که بتونم پرش کنم. خب به این ترتیب من اینو تموم میکنم. خب دوستان نازنینم، من حدوداً 5 سانت از این بخش رو اتصالش رو انجام ندادم چون الان میخوام با الیاف پر کنم. برای قسمت گلبرگ ها هم دقیقاً دوختتون رو به همین شکل انجام میدید و همه گلبرگ ها رو به هم وصل میکنید. 2 طرفش رو 7 تا گلبرگ خواهیم داشت و پرشون میکنید. برای قسمت وسط پر کردن رو خیلی محکم انجام بدید. برای قسمت گلبرگ ها ببینید من اینا رو اتصال انجام دادم دقیقاً به همین شیوهی که به شما آموزش دادم و این قسمتش رو باز گذاشتم و بعداً موقع اتصال به این قسمت ها ما این دوختش رو هم انجام خواهیم داد. و ببینید این رو اونجوری پفکی پرش نکردم، طوری که یه ذره تخت باشه پر کردم، ولی اینو قشنگ تا جایی که جا داره قلمبش کنید که برجستگی وسط کارمون زیباتر کنه کارمون رو. به این صورت ببینید من با دستم این قسمت وسط رو به کنار هدایت میکنم و
الیاف رو اینجوری پر میکنم. خب بعد که پر کردیم دوختش رو کامل میکنیم. همونطوری که گفتم 7 گلبرگ رو هم که کامل به هم متصل کردید و پر کردید برای اتصال آخرین بخش آماده خواهیم بود. ببینید من این رو تا اینجا پر کردم و الان به نظرم خوبه. خب اینجوری حالا میام و ادامه اتصالم رو به این شکل انجام میدم. ببینید بچه ها دو طرف دوخت رو اینجوری انجام میدم. سعی کنید که الیاف رو به داخل هدایت کنید. آخرین بخش اتصال. خب بعد از اینکه این کار رو انجام دادید میایین و این نخ رو لابلای بافتتون مخفی میکنید به این صورت. خب اینم از قسمت وسط کارمون. حالا اینو انجام دادیم، یکم با دستمون فرم میدیم که اوکی باشه ایستاییش و به این صورت. حالا ببینید بچه ها، ما هر کدوم از این دوتا رو که به هم متصل کردیم یه مقدار از نخمون طبق اون سایز بندی که انجام داده بودیم اضافه میاد. خب حالا من میام چی کار میکنم؟ ببینید بچه ها، من میخوام این کار رو وصل بکنم به این قسمت. یعنی باید ابتدا سوزنم رو وارد این پایه، خب و بعد وارد پایه بعدی بکنم و بعد وارد، ببینید وارد این دوخت ها اینجا اینطوری وارد کنم و دوختم رو بزنم. مجدد ببینید وارد این پایه، وارد پایه روبروش و گندمیشو کامل اینجوری بگیرید و بعد میایین و اینجا این رو متصل میکنید و نخ رو میکشید. مجدد ما الان هم این قسمت رو داریم به هم متصل میکنیم و هم به این قسمت این کار رو اتصالش رو انجام میدیم. ما 30 تا پایه داشتیم دیگه، درسته بچه ها؟ 7 تا از این گلبرگ ها داریم و 4 تا از این پایه های پایین رو وصل میکنیم. 4 تا 7 تا میشه 28 تا. این بین یه دونه از این طرف یه دونه از این طرف میتونید پایه رو رها کنید که کامل گلبرگ ها متصل بشه و این دوختتون به بهترین شکل انجام میشه. یا اینکه یکیشو بیاین و اتصالش رو مثلا توی این قسمت دوباره توی این پایه وارد کنید و اینجا بدوزیدش. خب این هم میشه این کار کرد. خب ببینید اولین بخش اتصالش انجام شد به این صورت. خب حالا این رو اینطوری اینجا رها میکنم، نخش رو اینجا میذارم باشه. خب چرا؟ به خاطر اینکه گلبرگ بعدی رو میخوام بیام وصل کنم و با این نخی که به این گلبرگ هست میام اتصال رو انجام میدم. بعد ببینید این نخ این تا اینجا هدایت میشه، بعد این نخ رو برای اتصال این دو قسمت استفاده میکنم. خب حالا من این دوتا رو وصل میکنم و بعد این قسمت رو هم بهتون آموزش میدم. شما تمام این قسمت ها رو به هم وصل بکنید و در نهایت کوسن خیلی خوشگل و خاصتون که میتونه برای اتاق کودک باشه یا برای اتاق مامان کودک باشه یا اینکه برای روی مبل‌های فانتزی میشه استفاده کرد. خیلی کیوته، خیلی جذابه و به نظر من توی هر رنگی شما میتونید ست بکنید، توی دیزاین‌های پاییزی، توی دیزاین‌های بهاری و خیلی کار خوشگلی خاص یونیکه توی پیجتون میتونید به فروش برسونید. من سعی میکنم آیتم هایی رو بهتون آموزش بدم که گوگلیه در عین حال کاربردیه و اینکه میشه بچه ها روی همه آیتم هایی که بهتون آموزش میدم مانورهای درآمدزایی هم داشته باشید. چون واقعا به نظر من اگر کسی این کارها رو انجام بده و خوب بتونه پرزنت بکنه میتونه خیلی تفاوت ایجاد بکنه توی کسب و کارش. خب من اینو اتصال دادم، این نخ اینجا رها میشه ببینید و
و ما قرار نیست اینها رو اینجوری رها داشته باشیم. میام این نخ رو که اینجا بود برمیدارم و این دوتا گلبرگ رو از قسمت، ببینید بچه ها، این دوتا گلبرگ رو از این قسمت تا این قسمت به هم متصل میکنم، دقیقا تا جایی که میاد و این قسمت اینجا یه زاویه ایجاد میشه. خب حالا اتصالشون هم خیلی آسونه دیگه. از این طرف من میام، ببینید از این طرف نخ رو اینطوری وارد میکنم و بعد وارد این قسمت میکنم. برای اینکه بهتر دیده بشه مشخص کنید که کدوم طرف روی کارتون هست و سعی کنید که اتصال طوری انجام بدید که برای روی کارتون زیباتر جلوه بکنه. البته هر دو طرف کار قابل استفاده است، هیچ فرقی نمیکنه، پشت و رو نداره. ببینید اینو من این گوشه ها رو که دوخت زدم، این دوخت ها رو به هم متصل میکنم و حتما نختون رو بکشید که کامل این اتصال انجام بشه. خب با یه دونه نخ هم این قسمت و هم دوختش، هم این قسمت و هم این اتصال رو انجام میدیم. ببینید من از اینجا اینو در میارم، حتما چکش میکنم. خب مجدد میرم توی پای بعدی از این طرف. ببینید این خیلی اومد اینجا، حتما چک کنید که کارتون در نهایت تمیز بشه. ببینید نختون رو بکشید و بعد این پفش رو اینطوری کنید کامل این بخش دوخت مخفی میشه. میتونید 2 دور این دوخت رو انجام بدید به خاطر اینکه اگر این کوسن استفاده بشه زود باز نشه دوختتون. میتونید یه دور نخم اضافه اومد دوباره برگردم. ببینید تا اینجا اوکی هستش. ببینید تا اینجا این اتصال انجام شده. خب شما این کار رو برای تمام 7 گلبرگ انجام بدید و تموم شده کار رو هم عکسش رو براتون گذاشتم، هم ابتدای ویدیو بهتون نشون دادم. این تموم شده کار هست. ببینید اینجا یه دونه لوپ اضافه از اینجوری و من اینو برمیگردم، این لوپ رو هم وارد دوختم میکنم، اینجا رو هم نگاه میکنم ببینم اگر اتصالش اوکی هست. تا جایی که نخم اجازه بده این اتصال ها رو محکم میکنم که حسابی کارم محکم بشه. اگر برای اتاق کودک استفاده میشه بچه باش بازی کنه، سرشو بذاره روش و اینها، زود باز نشه از هم یا خراب نشه. و این کاموای مخملی چون خیلی نرم هستن واقعا بچه ها دوستشون دارن. به نظر من اگر بچه دارید یا نوه دارید حتما براش ببافید. گزینه بسیار عالی برای هدیه دادن هست. فوق العاده میتونید خلاقیت به خرج بده. حتی میتونید برای این گل اگر دوست داشته باشید چش و ابرو، لبخند و اینها طراحی کنید که خواسته رو ویژه تر هم بشه اگر دوست داشتید. اگر هم نه که به همین صورت ساده میشه استفاده کرد. ببینید بچه ها من این نخی که اینجا لوپش رها بود رو اینطوری اومدم و مخفیش کردم و اینجا هم دوباره دوخ انجام دادم و بعد ببینید این اتصال به این صورت انجام میشه. من همه این گلبرگ ها رو وصل میکنم، این نخ رو هم در انتها لابلای بافتم مخفی میکنم و این آموزش تمام میشه. ببینید بچه ها اینها رو به این صورت میچینید و اتصالش رو انجام میدید. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید بچه ها. حتما کانال رو سابسکرایب کنید. خیلی خوشگل شد، خودم خیلی دوستش دارم. میتونید این قسمت رو تک رنگ داشته باشید و این قسمت ها رو رنگ های مختلف یا مثلا توناژ صورتی کم رنگ، صورتی پررنگ، سرخابی با هم ست کنید روی تخت بچه یا روی مبلش بذارید. خیلی کارها میشه کرد دیگه. خلاقیت و ایده پردازیش با خودتون، آموزشش با من. موفق باشید و پایدار و باعث افتخارم هست که در خدمتتون هستم.